بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. سعی پروگرام پینت ما شما خلاص کردیم. یک دو سه دونه فقط از این بخش یگان چیزای عملی ازش درست استفاده میکنیم. از این مثلا چطور یگان رسم کاری گپا از بخش شیپ درست میشه. باز خودتون در یوتیوب برین، خودتون از ذهنیت خودتون یگان رسم کار بکشین، ببینید مثلا چقدر ذهنتون در رسم کار میکنه. بازم یگان چیزا کار درست کنین. سعی ما شما گفتیم اون روز گذشته کار کردیم، گفتیم اگه ما بخوایم یک فیس ولی یک چیز جور کنیم، نه حالا فقط بخاطر که ویدیو ریکورد شو کار میکنم، یعنی قبلا یک چیز کار کردیم بخوایم ما شما فیس چهره ولی یک چیز جور کنیم. اینجا من مثلا یک دایره یک فیس انتخاب کنیم. اگر که به حساب روی انسان اگر زرد گرد باشه میتونیم میرقم یک فیس انتخاب کنیم. حالا با این مشکل نداره. خط منحنی رو میگیریم، مثلا دولیش خیلی زیاد هم نباشه، مثلا به این اندازه کفایت میکنه. مثلا بخاطر ابرویش اینجا رقم کش میکنیم، یک حالت ابرو بر خود میگیره. مثلا ما زمانی اینجا یگان خاص پیش تا اشتباه میشه دوباره اینجا میخوایم باز یک ابرو دیگه رسم کنیم، زمانی که کلیک میکنیم مسابقه خراب میشه. با خاطر اینکه چی است این خطای منحنی که همیشه با دو کلیک وصل است. مطلب یک بار کلیک بالا پایین کلیک میکنی، یک بار دیگه کلیک از اینوز مانده، مطلب یک بار دیگه خود یارت بر خود میگیره. باز بار بعدی دیگه رسم میشه، یعنی هر بار که رسم میکنی دو بار تو باید ادجست بکنی رقمی دو بار. از خود اگه یک بار ادجست نیاز داره، مثلا یک بار فقط اینجا کلیک میکنیم میگه مثلا این میارات کار دارم دیگه کار ندارم اضافه تر، باز مجبور چی کنیم؟ یه دفعه بیرون میشه پس دوباره میسر. در غیر از او اگر داخل از شما باشه معمولا دو کلیک نیاز داره که باید اینجا کار شه. داره میشه مثلا اگر بخوایم دوباره پس از میره ما شما انتخاب کنیم این البته اگه بخوایم بگیم مثلا خواب است کلش کامل از می خطای منحنی استفاده میکنیم و به حساب دانش هم یا حالت سرد یا حالت هپی یک شبرش میدیم. در غیر از اون میشه مثلا ما شما چیز کنیم به جای ازی میتونیم برش بگیم مثلا این پنسل پاک پس میگیریم کامل، میتونیم برش بگیم چشماش اصلا باز باشه، مثلا من از این استفاده میکنیم. باز اینجا کلر انتخاب میکنین، هر کلری که مثلا برش میخواستین کلر میتونین برش بدین. غیر از حساب خود فیس هم باز بعدا میتونین کلر انتخاب کنین، کلری که خواستین یا در نهایت. خب هدف ما است که در این پروگرام در کل به خاطر این رسم های چیزایی که ما شما خواسته باشیم، این رسم های کوچک یگان چیزایی که مثلا اطفال مخصوصا علاقه‌مند میشن، باز نیست که ذهنیتشون کار کرده میره اساسا یگان سکا ساخته میرن. دیگه ما شما روز گذشته خانه گفتیم با دایره میتونیم لوگوی پیپسی رو درست کنیم. شفت کدش میگیریم در وقت رسم که دایره بهتر باشه، دایره کامل باشه. این خطای منحنی که بیشتر رسم کردیم دوباره می رسم میکنیم این قسمت وسط با دو کلیک رو ما این حالت برش میدیم. رقم در لوگوی پیپسی است. رنگا رو میتونیم ترکیب میکنیم، یعنی رنگایی که یک طبیعی تر باشه رد ارد کنیم. اوکی ببینیم که رنگ مثلا رنگ سرخ خبرش بدین، رنگ بلو و رنگ سفید زمانی که اینجا میتیم در حقیقت ما فکر میکنیم که دیلیت میشه، دیلیت نمیشه. نه این باز زمانی که رنگ سفید میتیم ما میگیم پاک شد، پاک نمیشه، سفید میشه، با سفید مچ میکنه، ما فکر میکنیم از بین رفت. یعنی میتونیم این رقم ما شما یگان لوگو یگان دیزاین ها جور کنیم یا مثلا یک پاکت خط روز گذشته ما شما کار کردیم مثلا بخوایم درست کنیم باشه که زحمت خطای خیلی دور است. پروگرام دیزاینینگ هم درست مثلا یک منیو هایی که میخواین جدا درس باز بینش که یگان چیز کار میکنین پروژکت باز این تو مثلا درس های عملیش میباشه دیگه. باز پروگرام های بالا ادوانس چیزای خوبتر جور میشه. ما نظر به این پروگرام دیگه این رسم کار جور میشه در کل. یوتیوب مثلا اگه شما برین یگان ویدیو کار سرچ کنین میرم رسم ها جور میکنن مردم، بسیار رسم خوبش اینجا به حساب بالا نه، یعنی هم تو نظر به ذهنیت که دم ذهنشون گشت هر چیز جور کردن. انولوپ تا اینجا جور است اگه چیزا میشم نتیم اگه بالا کش میکنین حالتی که مثلا اصلا باز باشه سرش، بعدا میتونیم مثلا کلر بدیم رنگ بدیم برای خودش برای پاکت خط میبینیم در نهایت یک حالت بر خود میگیره. یا میتونیم مثلا یگان موتر چیز وارد کدوم رقم یگان میلی بس ولی چیزی که بخواید جور کنین خیلی سایت ابتدایی اومد یه وزیر خودتان یک ذره ادوانس بسازین. سید بتین شروع بتین قسمت دایره‌اش هم مثلا میگم این قسمتاش یک ذره پاک میکنیم، یک دایره رسم میکنیم، کنترل جمع خود انتخاب کنید، رقم کپی میکنیم موویش میکنیم باید ترانسپرنت باشه و کنترل گرفته رو بازی کپی میگیریم. توازی دیگه ادامه بدیم تگان سو کدی پنسل اکس که بسیار چیزای خوبی شروع میشه که الان متعادی هم کار کنه. مثلا منظری طبیعت جور کنیم با این پنسل وسط دول نباشه خطاش مثلا یک خط میگیریم. حالا با ماوس ما کار میکنم اما اصلا اگر همین یک قلم می داشت کامپیوتر ما تاچ اسکرین می بود
یا تبلت میبودی خوبتر کار میشد. خب باز هدف از اون نیست، هدف از کانسپت هاست که چی رقم رسم. حالا من شاگردک داشتم یک وقتی تو یک دو سه دونه رسم کار باش کار کردم، شبش کار بود یوتیوب اینترنت دیگه پا نبود. یک خیلی چیزای جالب خودش جور کرد در خانه. باز یعنی بیشتر 4 تا صبح رسم‌ها که پا کشیده بود. اینجا میگیریم فیلم کلر، میگیم مثلا برای آسمان از کدام رنگ، مثلا میخوام شب میگیریم، میگیم شب اصلا یک رنگه، تاریکی برش میگیریم، برای کوه ها هم یک رنگ میگیریم. نه آبم دیگه مشکل کلر رنگش داخلش نمیشه، رنگ میتیمش مقصد یا رنگ سبزیش دیگه. مثلا میتونیم مثلا این برش بیشتر خواندیم، مثلا از یگان حسابی بغل دریا یک گل چیز رسم کنیم، مثلا رنگش سرخ بگیریم. یعنی ببین بسیار ابتدایی چیزا مثلا، اما وقتی که کمک دستان باز کار مفتاد دیگه میبینی که یک قوالی رو بخواد میگه خلاصه. دیگه دست از بازیکن گلای دیگه رو رسم میگیم. بازی هر حرکت از اسلو باشه اونجا زیادتر رنگ میده. یه بسر قلمی. میتونید دوری دوم هم سرش بریم. همینجا درست. اما یک رقم نمیتونیم گلای دیگه هم بهش میکس کنیم، مثلا که گلای بغل دریا بگیم میشه. میخوام درختی که پا بر جور کردن درخت رو مثلا شما میتونید از نمی چیز استفاده کنیم، مثلا از میخسر قلمی بس درخت کوی پا جور کنیم. رنگش که سبز نگیریم، یک رنگ که مایل به تاریک باشه. خواهم چند از درخت پا جور کنیم، مثلا یک مهتاب میتونیم اینجا کار کنیم، بگیم یک مهتاب در آسمان باشه. میگیریم فیل کلرش مثلا باشه سفید، هیچ اوتلاین نداشته باشه. خب اینو می سلکت میکنیم، که کنترل یا حرکت میدیم. فعلا می یک رنگ دیگه برش میدم، یک رنگ مثلا سرخ یا زرد، یک رنگ دیگه. اینو میگیریم میاریم در ریاضی، مثلا این قدر یک برش کنه، حالا تغییر رنگ برش میدیم، مثلا این رنگش شب سیاه. حالا معلوم میشه که در حقیقت بریدگی ایجاد شده. مثلا یگان درخت‌ها و یگان چیزهای مختلف ایجاد کنیم. پس هدف از خود برنامه پینت در خود رسامی هست، اما بسیار ابتدایی هست، یعنی چیز دیگه جور نمیشه بسیار ادوانس چیز باشه. اما اگه یوتیوب شما برین بسیار رسم‌های خوبش میتونید بکشین. خب از یک چیز انترتینمنت است که اگه ناو کامپیوتر شروع میکنین با اشتکاویا یک چیز جالب هست در نهایتش. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.